سلام، من سینا ولیعلا هستم با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. خب همونطور که میدونید بیمه کردن اعضای بدن چهره‌های مشهور یک کار نسبتاً مرسوم تبلیغاتی در اکثر کشورهای دنیاست، مثل باستن جنیفر لوپز جان که معرف حضور تک تکتون هست. از هنرمندان داخلی خودمون هم مثلا سالارخان عقیلی حنجره‌شون رو چند وقت پیش بیمه کرده که خب اونم به نظر من کارش اشتباه بود و باید دستاشو بیمه می‌کرد. برای اونقدری که از دستاش واسه مالندگی استفاده میکنه، از حنجره‌اش واسه خوانندگی کار نمیکشه بیچاره. اما این روزا تو این هیریویری من شنیدم یه جایی یه آدم دیگر رو هم بیمه کردن. برای اولین بار در دنیا توسط بیمه تعاون معده حمید سپیدنام یا مستر تستر بیمه میشه. من گفتم آدم، این که البته به نظر من خدایی جنیفر و معده این با هم فرقی ندارن، چون محتوای جفتشون یکیه. به علاوه این یارو که خودش نیاز به بیمه نداره، اطرافیانش باید برن خودشونو بیمه حوادث کنن. الان که فکر میکنم خداییش با یه همچین صحنه های اون طرح صیانت خیلی هم چیز بدی نیست. البته ایشون به جز شیر گاو و خر شیر شتر هم شلافش میکنه. هم توی گریه خواهشاً یه چند لحظه به چهره این شتر دقت کنید. من فکر کنم معده اینو بیمه شخص ثالث کردن، چون هیچ جنبنده ای از آسیبش در امان نیست. اینو ولش کنم واسه پول و فالوور ننه بابای خودش هم به سیخ میکشه، میپزه، میخوره. بعدش هم این موجود عاشق دیده و ریده شدن دیگه قدیمی شده. الان پدیده های نوظهورتری در صنعت غذا پیدا شدن. خودمون به عنوان یک کاندیدا از زحمات جناب عالی و همه عوامل تحت امر تشکر می‌کنم. زحمت کشیدید، ان شاءالله موفق باشید. ان شاءالله. توفیق از خداست. شام ظاهرا بعیده بدید ها. خداییش این شرکت‌های بیمه بهتر بود میرفتن سراغ دستگاه گوارش ابی تیستر، اونو بیمه میکردن. من فقط نمیدونم مگه همکارای ایشون نبودن میگفتن آدم باید روزی یه وعده غذا بخوره جوری که حتی نیاز به توالت نداشته باشه. الان شرایط غذا خوردن ما اینه، یعنی شما 90 یعنی غیر از یک وعده ثابت درست هرچی میخورید بدون شما حمال و مزدور بی‌مزدید. خب الان تکلیف این که صبح و ظهر و شب و بعد از ظهر پی غذاست چیه؟ هیچ وعده ای رو هم بیخیال نمیشه، انگار عملیات ویژه است. آقای مدبر، اهداف روسیه از انجام عملیات ویژه نظامی در شرق اوکراین به ویژه مناطق دونباس، دونتسک و لوغانسک چه هست؟ عملیات ویژه؟ عملیات ویژه رو اون شب پدر بزرگوارت داشت که کاش خواب مونده بود تا تو الان نیای اسم تجاوز به کشور دیگر رو بذاری عملیات ویژه. شانس آوردیم هنوز اون طرح صیانت تصویب نشده، وگرنه الان میگفتن در آستانه سال نو تعدادی از سربازان پوتین برای گذراندن تعطیلات نوروزی به اوکراین سفر کردن. واقعا خدا پدر اینترنت رو بیامرزه. ما الان تمام تلاشمون داریم میکنیم که یک شبکه پرسرعت با کیفیت برای همه مردم ایجاد بکنیم. شبکه ملی اطلاعات یکی از بالای مهمش همینه. واقعا حیف. اگه چند سال پیش این شبکه ملی اطلاعات رو داشتیم، میدونید اوضاع الان چقدر خوب بود؟ الان پراید امن‌ترین خودروی جهان بود. واکسن برکت در برابر کرونا ایمنی 150% ایجاد می‌کرد و دستگاه کرونایاب به تولید انبوه رسیده بود. مسئولین در آبان 2 سال پیش از زحمات 1500 نفر تقدیر و تشکر کردند و هم به سر و هم به پاشون بوسه زدند. هواپیمای اوکراینی هم به علت نقص فنی چرخش باز نشده بود که خدا رو شکر با مهارت کاپیتان شهبازی صحیح و سالم بر زمین نشست. آنچه که مسلمه دولت 13 به هیچ وجه دنبال اعمال محدودیت، مسدود کردن اینترنت، اجرای طرحهایی که بالاخره تو فضای مجازی میگن نیست. بله
بله. به قیافه این اصلا میخوره دنبال محدودیت و مسدودسازی باشه؟ نه، این فقط دنبال پاکسازیه. نگاهمون کاملا فرصت محوره. البته فضای مجازی تهدیداتی هم داره که قانونگذار باید براش چارچوب تعیین بکنه. ما در اون چارچوبی که قانونگذار تعیین میکنه و هر امور رو دنبال میکنیم. و چه تهدیدی بزرگتر از لو رفتن فایل‌های صوتی و در اومدن صدای اختلاس‌های میلیاردی و فاش شدن سیلی زدن نماینده‌های مجلس. باید واسه این تهدیداتی که آبروی مسئولین و فرزندانشون رو در دیسکوهای لاس وگاس و کازینوهای آمریکا هدف گرفته یه کاری کرد. مادر فیلترینگ جهان آمریکاست. مادر فیلترینگ هر کی باشه پدر نفهمش که 100% خود تویی با اون نظریه بارداری با 2 گیگ اینترنت که سالها پیش مطرح کردی و ملتی رو با عمق حماقت خودت مبهوت. اصلی ترین کشوری که شاید الگوی تدوین مثلا یه همچین تدوینی تو ایران و خوبم هست ما در حوزه زیرساختی به این کشور مراجعه بکنیم، کره جنوبی. کره جنوبی یا شمالی؟ چون میگی جنوبی ولی در مسیر شمالی هستی. حالا البته بله، کره جنوبی کلا الگوی خوبیه. ما در صنعت خودروسازی هم قراره از همونجا الگو برداری کنیم. طبق قواعد معماری در کشور کره جنوبی در پارکینگ ها به یک اندازه ساخته میشه که ماشین های آمریکایی بزرگ داخل نتونه بره. دقیقاً. الان در اینترنتمون ما باید یه جوری تنظیم بکنیم که اینترنت کلفت آمریکا نره توش دیگه. و الان با توجه به اینکه کره پرسرعت‌ترین در جهانه، ما باید بریم ببینیم اونا چیکار کردن و دقیقاً همه اون کارا رو برعکس جا انجام بریم تا تبدیل بشیم به کره. منتها شمالیش مهم کره است. حالا جهت جغرافیاییش که دیگه خیلی مهم نیست. من مدل ایالات متحده آمریکا به دلیل دیکتاتوری و دخالت گسترده دولت مورد مطلوب ما نیست. اصلا دولت حق نداره بگه اینو ببند. بله، اصلا غلط میکنه. آمریکا خیلی دیکتاتوره. اونجا شما رئیس جمهور هم که باشی باز از حقوق اولیه انسانی محرومی. حتی اجازه در کردن یک روز ساده رو هم نداری. یه باد ازت در بره همه رسانه‌ها آخر عمر سوجت میکنن. اینجا مسئولای ما سر تا پای مملکت میرینن، هیچ کس کارشون نداره. توی بحث آزادی پوشش هم همینطوره. ما آزادیامون انقدر زیاد رئیس تیم مذاکره کنندمون زیپ شلوارش باز میذاره میره ویند. البته این حرکت یک حرکت انقلابی در دیپلماسی عزتمندانه است و معنی خاص خودشو داره. به این میگن زبان بدن. اون تو زبان پایین بدن. ایشون الان با بازگذاشتن زیپ شلوارش داره به آمریکایی‌ها این پیام رو میده که بله، گشایش‌های حاصل شده اما خیلی کم. الان کسایی که میگن ما مخالف طرح حمایت از حقوق کاربران هستیم، وقتی میگن طرح صیانت، معلومه حتی تیترش هم نخوندن، عنوانش هم نخوندن. بله آقا، ما اصلا مشکلمون با عنوانشه. تیتر مهمه. ما همونطور که به تجاوز و جنگ میگیم عملیات ویژه، به کودک همسری میگیم ازدواج به موقع، به زورکی حامله کردن مردم میگیم حمایت از خانواده، به اینم اگر به جای طرح صیانت بگیم طرح مبارزه با مفاسد اینترنتی، همه از قطع کردن اینترنت استقبالم میکنن، طلبکارم نمیشن. اگر جامعه معلما از زمین و زمان طلبکار باشن، برای تربیت و آموزش مایه نمیذارن. راست میگه خداییش. معلما اصلا مایه نمیذارن جدیدن. اگه مایه میذاشتن در دانش آموزا علاقه ایجاد میکنن. الان رئیس جمهور مملکت حداقل تا اول راهنمایی رو میخون تموم میکرد دیگه. شما الان ببینید مسئولای مملکت با حداقل حقوق چجور مایه دارن میذارن در پاره کردن مردم. شما سوگند یاد کردید، قسم خوردید، باید پای کار وایسید. راست میگه. خب قسم خوردیم. از همین حاج آقا و دوستاش یاد بگیرید. بدون اینکه سوگند خورده باشن 40 سال پای کارن. کمر براشون نمونده دیگه. من از همه معلمای عزیز میخوام یکم بیشتر مایه بذارن. الان بیسوادی داره کولاک میکنه تو کشور. کتاب چی؟ قلعه باریکالله، هم که خوندن الحمدلله. جورج اورول. جورج اورول. بابا حداقل اسم یارو رو یاد بگیر بعد در مورد کتابش سر بزن. حالا درسته یه کتاب نوشته در مورد یه سری گوسفند و خوک و خر و گاو و اسب و شتر و این به شماها برخورده، ولی کمی صبور باشین. شاید منظورش خر و گاوای دیگه بوده. اگر من به شما بگم جورج اورول یکی از بزرگترین جاسوس‌های تاریخ ادبیات، شما باورتون نمیشه. آره که باور. مگه ادبیات جاسوس داره؟ تا جایی که ما یادمون میاد ادبیات نویسنده و شاعر و محقق داشته فقط. البته جورج اورول با اون داستانی که سالها پیش در مورد قدرت گرفتن خوک‌ها و تریبون دادن به خرها نوشته بود، به نظر من پیشگو بوده، نه جاسوس. اگر آدم به بالا دستش تو مسائل مالی نگاه بکنه، هیچ وقت آرام و قرار نداره. همیشه در استرس، همیشه در تنگنا و فشاره. اینو خداییش راست میگه ها.
شما فکر کردین چرا مسئولین عزیز ما و آقازاده‌هاشون اصلا فشار و استرس ندارن؟ چون در مسائل مالی به بالا دستشون نگاه نمیکنن. نگاه هم کنن کسی نیست بالاتر. همه جمع کردن رفتن اون جایی که رفاه و آسایش چرا هست. برای همین مجبورن همیشه به پایین نگاه بکنن. واسه همین حالشون خوبه و اعصابشون راحت. بعد یه کسی عقل داشته باشه، عقل معاش داشته باشه، اینو میفهمه، درک میکنه. ذوق نداره اضافه کردن حقوق، چه فایده ای داره آدم عاقل؟ خب فکر کنم اینا زنداناشون پر شده دیگه جا نداره. از این به بعد قراره هر کی از شرایط اقتصادی کشور ناراضی بود رو بگیرن بندازن تیمارستان. بگن این عقل نداره. ما هر چی قیمتا رو میبریم بالا این اسکل به جای اینکه ذوق کنه ناراحت میشه. چه ذوقی داره این حقوق؟ برید از یه اقتصاددان بپرسید، از یه کسی که تو این عرصه کار کرده بپرسید. اضافه کردن حقوق در شرایط تورمی بهش میگن خودکشی، خودزنی. فهمیدین؟ دارن جونتون رو نجات میدن. حقوق بیشتر، خطر بیشتر. اینا اگه خودشون حقوق نجومی میگیرن یعنی دارن به خاطر شما خودزنی و خودکشی میکنن. دارن خطر مرگ رو به جون میخرن که به شما آسیبی نرسه. ولی متاسفانه شما طلبکارید ازشون. معلم حس کنه طلبکار زمین و زمان بهش بدهکاره، این حس خوبی نیست. آره. قشر زحمتکش معلمان و فرهنگیان که وظیفه آموزش و پرورش بچه‌ها رو دارن که نباید طلبکار باشن. این خوب نیست، زشته، عیبه. این طلبه است که باید از زمین و زمان طلبکار باشه. اصلا اسمش هم روشه دیگه، طلب داره همه. بچرخونم طرح بدم، خب باید کتاب بخرم. با این شهریه که من میدم من میتونم کتاب بخرم؟ من میتونم نمیدونم؟ مگه میشه تو کامپیوتر کتاب خوند؟ مگه میشه نمیدونم تو لپتاپ کتاب خوند؟ تو هنوز کتاب خوندن با کامپیوتر برات عجیبه. اون وقت میخوای دنیا رو بچرخونی؟ مگه الان موفقیت‌های شما در چرخوندن همون یه دونه کشوری که نیم قرن دستتونه کم تو دهن آمریکا زدی که میخوای بری سراغ باقی دنیا؟ برادر من میخوام امام قوم باشم. من میخوام لشکر داشته باشم بزنم تو دهن آمریکا خرج کنم. بعد با این شهری من میتونم لشکر بسازم. حق داره. با این 40 میلیارد تومان شهریه و بودجه‌ای که میگیرن اینا نهایتاً بتونن لشکر بزنن تو دهن مردم خودمون. واسه زدن تو دهن آمریکا دلار لازمه، دلار. بابا آقا من میگم ما رو بی مهارت تربیت کردن. نفرمای این چه حرفیه؟ الان همه مردم دنیا دنبال اینن که حرف بزنن پول در بیارن، کاری که شما توش استادین. دیگه مهارت از این بالاتر. هر جام برین تفاوت فرهنگی ما رو به رخ میکشین. سفارت جمهوری اسلامی ایران در برزیل هم در بیانیه‌ای اتهام آزار جنسی دختران توسط دیپلمات ایرانی را رد کرده و نوشته اتهامی که علیه دیپلمات ایرانی مطرح شده سوء تفاهمی است که از تفاوت فرهنگ‌ها ناشی می‌شود. آره دیگه، این تفاوت فرهنگی ماست. شما تو کشورمون عادت داریم انگشت تو سوراخ همه آحاد مردم فرو کنیم و در زندگیشون دخیل باشیم. این دیگه رفته تو فرهنگمون و در واقع الان یه عملیات ویژه علمی فرهنگی محسوب میشه. آقا بخاری نمیدونه فرد 300 سفر علمی داشته. شیخ مرحوم کلینی میدونه چند تا سفر علمی داشته؟ همین محدث. هم مرحوم محدث کلینی چند تا سفر علمی داشته؟ چرا من و شما نمیتونیم سفر علمی بریم؟ تو به تمک سر جان لازم نکرده سفر علمی بری. اونی که سفر دیپلماتیک رفته بود احتیاج به بررسی چیزی نداشت، هر چی اومد دم دستش انگوش زد بهش دیگه. چه برسه به تو که دنبال سفر علمی هستی و برای بررسی و دستمالی میخوای بری. سفر علمی برو تو همون حیات حوزه بچرخ، از لحاظ فرهنگی هم بهتر درکت میکنن. احوال شما؟ قربون شما. حال شما چطوره؟ چه خبر؟ خیلی خوشحال شدم دیدمتون منم بعد از همینطور. دو سه روز. چه خبر؟ همه چی خوبه؟ والا این خبرهای اوکراین که دیگه حال همه رو گرفته دیگه. نمیشه وسط این خبرهای تلخ و ناراحت کننده و بگیر و ببند و داستانهایی که هست یک عشق جاودانه هم متبلور شده. یعنی بدون اینکه ما همش فکر می‌کردیم مثلا نه اینجوری نیست، ما رو دوست نداره، به ما فکر نمی‌کنه، اصلا به ما اهمیت نمیده. این کیه که ما رو دوست داره؟ ویدیوش اومده، نگاه کن. Putin may circle Kyiv with tanks, but he'll never gain the hearts and souls of the Iranian people.
اینجوریه. اینجوری ببین بایدنم هی میگه با ما مشکل داره ولی دلش با ماست. مثل این دوست دخترایی میمونه که به هم زدن ولی هنوز تو فکر طرفن. دوست پسرم میتونه باشه که بازم تو فکر طرف باشه. فرق میکنه. دوست دختری دوست پسری که همش تو فکر طرفه. داره راجع به اوکراین حرف میزنه باز میگه ایرانیا. عزیز دلم ما دوست داریم تو رو ولی خب تو هم تمرکز کن موقع مصاحبه. میدونم عاشق مایی ولی سعی کن اطلاعات درست بدی. چون الان روسیه هنوز که با تانک نیومده تو کشور ما که ما بخوایم چششو در بیاریم. که ولادیمیر رئیسی بخواد چششو در بیاره. آره اون راه نداره رئیسی. میبرتش نهار سیانور میروزه تو غذاشون. بریم چیز میزو ببینیم. آره من به نظرم این ابر چیز میزای ما که الان همشون سوپر هیرو شدن واسه خودشون اینا میتونن مشکل ما رو حل کنن. 100%. واکنش ها به حمله نظامی روسیه به اوکراین. واکنش ابرمالکش داخلی. امشب حملات به اوکراین شدید. امروز والا مقام جناب آقای پوتین که همچنان در استرس ناشی از دیدار رئیس جمهور کشورمان به سر میبرد برای خالی کردن استرسش دوستان خود را برای سفر تفریحی ویژه به اوکراین فرستاد. سفری که رسانه‌های غربی از آن با نام حمله نظامی و تجاوز یاد می‌کنند. واکنش زن سنگ پایی. بچه ها اینا آقامون پوتین رو ناراحت کردن. بیای سفارتشون رو بگیریم. من نوام دوست داره ارشدش اوکراین بخونه. واکنش مرد حلبی. مهندس این 800 میلیارد رو امضا کن قربون دستت. برای چه موردی؟ ای بابا وضع اوکراین رو ببین. نتیجه اعتمادش به غرب رو نمیبینی مهندس؟ راست میگی. بیا برای 2 تا 800 میلیارد امضا کردم. واکنش ابر اسلیپی. واکنش تپه من. سلام علیکم برادران عزیز. به شما بمب هم دادن اینجا؟ به قبلیا چی؟ اونا بمب داشتن؟ خب خدا برکت بده. سینا چرا ناراحت؟ اشکال نداره. فکرشو نکن. نه فکرشو نکن. نه به خدا. میدونی راجع به چیش مهم نیست. نه اصلا مسئله مهم نیست. اصلا کلا اصلا فکر نکنم راجع. اصلا فکر نکن. اصلا غم تو چشمات میبینم. دلم میخواد 4 تا استعداد بذارم تو حال جا بیاد. چون همیشه بعد از شنیدن استعدادها تو دست میزنی میرقصی شنگول و منگول میشی. خب نشون بده ببینم الان چی داری واسه من؟ من الان افسردم. اینو تماشا کن از افسردگی در بیا.
تو واقعا میخوای من انرژی نگیرم؟ آره واقعا انرژی خیلی میدم. خوبه. خیلی باحاله. خیلی باحاله. دمتون گرم. خیلی ممنون. حالا ما باید یه راهکاری پیدا کنیم اینا رو باهاشون مصاحبه بکنیم. حالا اگه تونستیم بیاریمشون اینجا که چه بهتر، اگر نه ما باید از این فرصت اسکرینیمون که داریم اینجا آره بله با بچه‌ها تماس بگیریم باهاشون مصاحبه بکنیم اگه بشه. چقدر خوب واقعا. خیلی خوشحال به نظر من میشیم. خیلی این استعداد جا داره که بیشتر معرفی بشن. کاملا. واقعا دمتون گرم. چجوری بفرستم بقیه قبل از اینکه ما بتونیم اسکرین رو ازش استفاده بکنیم، اسکرین خیلی مهمه. اسکرین شما این آهنگ ها، کلیپ ها و قطعات شادی آورتون رو با ما در سوژه یاب شریک بشید در تلگرام. همون که بهتون گفتم 100 بار. هی میگین چیه؟ خب این اسکرینت به نظر من در مرحله مسابقه خیلی خوب داره جواب میده. یعنی یواش یواش بچه‌ها دارن ذوق میکنن از وقتشه که مسابقه رو متوقف کنیم چون دارن ذوق میکنن چون دارن میبرن. نه بابا نوش جونشون ببرن. بذار دیگه ببر چی فقط چی؟ نه شما یه چیزی می‌خواستی بگی؟ نه دیگه هیچی دیگه دارم ما بهشون فرصت میدیم یه سوالم میگیم بعد هم ثبت میکنیم سیامک هم که کمکشون میکنه دیگه سیامک رو به نظر من مشکل اصلی مسابقه سیامکه چون هم میرسونه هم دیگه یعنی این آفت ما شد یعنی مار تو آستین پرورش داریم یعنی تمام بودجه رو به فنا داده. یه مسابقه برگزار میشد جایزش هم مثلا جایزه گردن کلفتی بود شرکت کننده میومد جواب غلط میداد بعد یه مجری داشتیم مجری مثلا جواب به یارو میگفت آقا برای چی داری جواب میگین عادلانه نیست میگم نکن برکت چی مسابقه رو چرا داری خراب میکنی. حالا به نظر من شما برو یه مقداری برکت رو نصیب شرکت کننده ها بکن ببینم. الان برکت های آقا سیامک رو ما میپاشیم جلوی پاشیدن برکت های سیامک رو بگیرید و خودتون سعی کنید توی مسابقه به یک اسکرین متعادل برسید. چشم. همراه ما باشید با اسکرین. مسابقه امروز خوش اومدین. امیدوارم که جعبتون پرشانس باشه و فکر میکنم همه شرکت کننده ها اخیراً خیلی شانس داشتن. ببینیم که شرکت کننده عزیز امروز در چه حاله و اسمش چیه. عزیزم خودتو معرفی کن. سلام شادی خانم. سلام. مهدی از تهران. خیلی خوشوقتم مهدی جان. ممنونم متشکرم. حالت چطوره؟ خوبی؟ مرسی قربان شما. فکر میکنی امروز شانس داریم یا نه؟ شانس همراه تو هست امروز یا خیر؟ بارم که شانست خوبه. ببینم کارت چیه؟ خیلی به کار وابستگی. آزاد هستش. کارت آزاده؟ بله. خب اقلا کارش آزاده. خدا رو شکر که کارت آزاده. بگو ببینم کدوم از این جعبه ها کدوم از این شماره ها فکر میکنی بیشترین مبلغ که 7 میلیون تومانه توشه؟ من فکر می‌کنم شماره 4. شماره 4 توش 7 میلیونه. اگر که ممکنه برای مهدی جان شماره 4 رو نگه دارین امیدوارم بیشترین مبلغ توش باشه. مهدی اگه 7 میلیون تو این باشه چیکار می‌کنی با پولت؟ میری تو کار آزاد یا غیر آزاد؟ فکر نکردم. نه فکر کن راجع به این مسائل. اینا خیلی مسائل مهمی هستن مهدی جان. باید فکر بکنی عزیزم. حالا اشکال نداره 3 تا جعبه دیگه انتخاب کن. شماره 2 5. شماره 2 اول بذار 2 رو همه رو میخوام پشت هم بگه. 2 5 6 2 اول. آره بله. 2 رو باز کنیم ببینیم توش چی. 70,000 تا. آفرین به افتخارش. آقا دستی چیزی اصلا امروز همه دست بزنید خواهش میکنم. مهدی جان نمیدونم چرا اینجا همه خوابن. بعدیشو انتخاب کنی من مطمئنم تا بعدی بیدار میشن. شماره 5. شماره 5 رو لطفا برای مهدی عزیز باز به 700,000 تا. نه خوبه دیگه بعدی 7 میلیون نباشه. آره 7 میلیون فقط نباشه 700,000 تا هم خوبه. ما تحمل میکنیم این درد و رنج ها رو. بعدیشو انتخاب کن. شماره 9. شماره 9 رو لطفا باز کنین. وای
چرا؟ تقصیر تو بود نه؟ من چی گفتم؟ تو حرف زدی اصلا تا سیامک گفت 7 میلیون نباشه شد 7 میلیون. 7 تا تو 7 همه رو 7 دادید کردم. 7 تا بگو باز کنم. اصلا شما هیچی ندید. شماره 7 شد. من عذر میخوام. من واقعا معذرت میخوام. یه پیشنهاد خوب بدین اقلا به مهدی. ای پیشنهاد خوب. ای پیشنهاد. شما کمک. گفتم 500,000 تا از طبقه بالا خدایان در اتاق فرمان 500,000 تا میفروشی جعبتو؟ نه 500,000 تا چی آخه؟ راست میگی منو بودم نمیفروختم. بریم سراغ 4 تا شماره بعدی. شماره 7. شماره 7. شماره 7 خدای ای دعا. آفرین. دیدی؟ بعدیش عالی بود مهدی جان. شماره 3 رم باز کنیم برای مهدی. 3 میلیون. وای خب فعلا 7 میلیون و 3 میلیون رو از دست دادی. 1 میلیون مونده. 300,000 تومان، 100,000 تومان و 30,000 تومان. امیدوارم که جعبه بعدی از مبالغ پایین تر باشه. بگو شماره بعدی رو. شماره 8. بله 8 رو لطفاً باز کنیم. 300,000 تا. خب 300,000 تا خیلی خوب. 300,000 تا هم از بین رفت ولی 1 میلیون هنوز مونده. 100,000 تا و 30,000 تا. یکی دیگه لطفاً. یه شماره دیگه هم انتخاب کن. یه جعبه دیگه باز کنیم. امیدوارم دیگه 30,000 تومانیه باشه. نه؟ یه چیزی بگو 30. نه هیچی نگه. خب کدوم رو باز کنی؟ خوشبختی خانم. یه بار دیگه بگو صدات قطع شد. شماره رو فکر میکنم. شماره 6 گفتی؟ بله 6 رو باز کنیم برای مهدی عزیز. آفرین به افتخارش. به افتخار. خیلی خوب. الان 100,000 تا و 1 میلیون مونده. حاضری جعبتو 800,000 تومان بفروشی مهدی؟ نه حاضر نیستی؟ 800,000 تومان دیل خوبیه ها. ببین اگه 100,000 تا باشه توی جعبت یعنی 700,000 تا سود کردی. اگر نه که خب هیچی دیگه. 300,000 تا باختی. من نمیگم بعدا نگی شادی بحث کرد و گفت فلان. من این سرنخ و تشویق و اینا نیست. من فقط دارم بهت میگم که چه گزینه هایی داری. حالا شما راهنمایی. نه راهنمایی نیست. باور کن خدا الان من فوش میخورم. هفته پیش روی فوش‌ها رو سیامک خورد. من خیلی خوشحال بودم. فقط راهنماییه. دوست داری بفروشی حتی میتونی عوضم بکنی. اینا فقط گزینه هایی هست که ما در اختیار میذاریم ولی انتخاب با توه. میتونی ادامه میتونی جوابشو 4 حالا اوکی باشه. 4 یعنی 4 رو بله. نگه میداری. جعبه خودت رو نگه میداری. خیلی خوب. جعبه 1 رو باز کنیم ببینیم برای مهدی جان توی 1 چی هست. 1 میلیون. یه سوال آسون بپرسید. پس پیشنهاد هی خدا یه سوال ازت میپرسم. بله. اگر درست جواب بدی همون 1 میلیون رو میبری. موافقی؟ ممنون. شما مهدی. یه سوال فوتبالی هم خواسته. شما هم بلدین بچه‌ها؟ نمیدونم. بپرسید. شما فوتبالتون خوبه. ولی هیچی نگینا. خب کمک کن. مثل هفته کمک کن. علی دایی به کدوم تیم ایتالیایی گل زده؟ به میلان. آفرین. خیلی ممنون مهدی جان. برنده 1 میلیون 1 میلیون یا 3 میلیون؟ 1 میلیون. آره 1 میلیون شدی و ممنون از اینکه شرکت کردی. نحوه دریافت جایزه رو اتاق فرمان بهت میگن. و شما دوستان عزیز اگر دوست دارین در جعبه شانس شرکت کنین در لینکی که من یک شنبه ها توی استوری میذارم ثبت نام کنین و در ادامه برنامه با ما باشین. خب شادی خانم مهمون امشب جز مهمونایی که از فصل اول هم همراه ما بوده
ولی بعد از اون بار اول که اومد استودیو نمیدونم چه بلایی، چه ویروسی، چه بیماری باعث شد این 3 بار بعد از اونم با ما مصاحبه کرد ولی هیچ وقت دیگه داخل استودیو نبود. هیچ وقت دیگه موفق نشد توی استودیو با ما مصاحبه بکنه. یه 2-3 سالی هم ولی بالاخره آره تا بالاخره این کووید هم کلی فاصله انداخت تا ما بالاخره موفق شدیم دعوتش کنیم. خیلی توی کار و هدفش پایداره. زندگیشو بهم از اون پسره که چی شد که چطوری تلف میکرد باهاشه وقتشو بی خود منم بهش میگم بهش از این دختره یه بیمار شاید با هم میمونیم تا ابد با هم اگه میشد عرفان چه تغییر کامل دکوراسیون هم دادی. انقدر طول کشید دیگه. انقدر موها بلند کریستوف کلم نه. کریستوف کلم هم بود. نه اونی که توی کنت کریستو هم نه یکی دیگه بود. یکی گفت انتونیو بندرعباس بچه‌ها. نه تو خوش‌تیپ‌تری. آره مرسی دوست دارم. چه خبر؟ همه چی خوب والا. ندیدمت خیلی وقت. آره واقعا خیلی عوض شدیم. امامزاده سینا. خیلی خوش اومدی. مرسی. هی 2-3 سال هم با هم دیگه حرف زدیم، هی نشد، کووید شد. هی محدودیت ها و سفرها عقب افتاد. بالاخره چی شد این دفعه؟ هی خودمون رو گول می‌زدیم گفتیم 6 ماه دیگه اوکی میشه. نه هی طول کشید. آخه میگفتن مثل یه سرماخوردگی آنفولانزای ساده است تموم میشه ابوالگرم شه. الان 2 سال خورده ای چه تموم نمیشه. یکی مدت نصف دنیا قراره بمیرن، یکی هم که میگفتن زود خوب میشه. حالا معلوم نیست اون نصف دنیا که قراره بمیرن اونایی که واکسن رو زدن قراره که مثلا دکمه‌شون رو بزنن خاموشن تله بیفتن تو خیابون یا اونایی که واکسن نزدنه. اونقدر فرقی نداره کلا چیزی که می‌بینیم. از قرار مثلا که گرفتی خودت کرونا؟ من نه عجیبم است چون خیلی اینور برام رفتم تو دوران کرونا. حالا اینجا بچه‌ها بالاخره ما هر جوری شده. آره. جوری بچه‌ها. یه جوری منتقل کنید بچه‌ها. چیزی بالاخره. از یه طریق ما آمریکای جهان خود برمیگردیم آمریکا دیگه. آره بچه‌ها با ویروس برش گردونید. پیشن زیرو بیماری جدید. آره. اونجا قشنگ آره. قال قضیه رو بکنیم. خب چیکار کردی تو این ایام؟ خیلی ایام کرونا رو بگو بعد میریم. ایام کرونا رو. ایام فاطمیه رو فکر کنم. آره نه ایام کرونا رو بگو. ایام کرونا خیلی عوض شد دیگه، زندگی فکر کنم همه مقدار عوض شد. منم خیلی بیشتر خونه موندن عادت کردم و طبیعت رو همیشه دوست داشتم ولی خیلی بیشتر الان، یعنی به جای اینکه برم بیرون و این ور اونور هر فرصتی که از طبیعت استفاده می‌کنی. تو میگی خونه بیرون نمیرم ولی به طبیعت گل کاشتن یه بالکنی دارن. نه هر فرصتی که میشه میرم مثلا کمپینگ و خیلی طبیعت و سفر رو داکیومنتش میکنم. خب چیکار می‌کنی بعد با اون داکیومنت شدش؟ ببین نمیدونم مثلا یادت هست یا نه. یادم هست. یادم هست چون علاقه داشتم از قدیم. خیلی دوست داشت که ریالیتی شو بزنه و یه برنامه درست بکنه و تا یه جاهایی هم درست کرده چیزایی رو ولی خب دیگه نفهمیدیم چه بلایی سر آره نشد. کلی فیلم مثلا همیشه دوست داشتم سفر ریالیتی شو توی سفر یعنی آره به اصطلاح ترافل شو درست می‌کنم، ولاگ سفر، ولی دوست داشتم با مثلا خیلی حرفه‌ای با تلویزیون کار بکنم و اینا، چون اینجوریه که فقط علاقه دارم برم سفر این اونور، کل فرهنگ کشور و غذا و چیزایی که علاقه دارم، تاریخ و این چیزا خیلی علاقه دارم و دوست دارم اون رو داکیومنت کنم به بقیه نشون بدم. خب یه وقتی برگردیم وقت غذا یواش یواش، خیلی هم خسته شدیم. مصاحبه کنیم با بهتاش راجع به زندگی تو سوئد به عنوان مهاجر. چطور اینجا به طور کلی رو هم رفته؟ دوست داری سوئد؟ کجا منتشرش می‌کنی؟ تو یوتیوب. یه کانال یوتیوب دارم. آره اصلا کلا برنامه دیگه هم تو یوتیوب هم دارم. یوتیوب هم از عرفان پایدار یوتیوب، کسایی که میخوام ببینن راحت. ولی برنامه اصلی که خیلی دنبالشم و خیلی روش وقت میذارم، خیلی زحمت میکشم اینه و کشورهای مختلف دارم داکیومنت میکنم، چیزای مختلف نشون میدم، جایی که خودم دوست دارم. نتیجه هم داده؟ میخوام ببینم مثلا اینو برای کسایی میپرسم چون میدونی که نسل جدید و بچهای جوون خیلی دوست دارن که کارهای مختلفی انجام بدن، محتوای خوبی رو تولید بکنن بزنن روی یوتیوب، خاطر اینکه فکر میکنن درآمد داره. خب یکم راجع به این توضیح بده اونایی که میخوان این کارو انجام بدن بدونن که ببین خیلی هست، مثلا هر کسی برنامه‌ای، یه سری برنامه خیلی پرطرفداره، برنامه‌ای که حالا شوخی میکنن مردم بیاد چرت و پرت میگن، دوربین مخفی و مسخره بازی، اینجوری خیلی بیشتر جواب میگیره الان و من خلایی حس کردم که هست، مثلا برنامه‌ای که شاید حس می‌کنم که گروه سنیایی که یوتیوب نگاه می‌کنن ایرانی‌ها پایین‌ترن اصولاً الان و حس می‌کنم مثلا گروه سنیای بالاتر که برنامه‌ای ذره
پخته تر دوست دارن خلأ رو حس می‌کردم و سعی دارم می‌کنم با یه سری برنامه الان اونو جبران کنم. جوابم داده یعنی جواب داره میگیره، ولی خب من نسبتا تازه شروع کردم و میدونم یوتیوب هست که طول میکشه. الان شاید خیلی مثلا طول میکشه. آره طول میکشه و باید خیلی پیوسته انجام بدین کارو، دائم هر هفته برنامه بیاد و برنامه مختلف تا بگیره. کوستاریکا خیلی بهم چسبیده بود. اون 9 روزی که اونجا بودم خیلی بهم خوش گذشت و اون آرامشی که لازم داشتم و واقعا به زندگیم برگردونده بود. ناراحت بودم که شب آخره و فردا صبحش بعد برگردم سر خونه زندگی شلوغ تو شهر بزرگ. ولی خب اونم قسمتی از زندگیه. وقت میکنی حالا تمرین کنی، بخونی، آلبومی؟ من 4-5 تا کار مختلف خیلی کار میکنم کلا. صبح 6 صبح پا میشم تا 10-12 شب. کارا همش هم کاری که دوست دارم، برام حوصله‌ام سر نمیره که مثلا خیلی هم خسته میشم، چون کاری که واقعا علاقه دارم به همشون. برای همین کاری که علاقه داری چی هست مثلا که همین ولاگر که صحبت کردیم، غذا نمیدونم خودم خیلی دوستم درست کنم. یعنی میکنی این کارو یا آره این کار انجام میدم. کسی هم میخوره؟ ورزش نمیخواد کسی هم امتحان کنه؟ نه خوب قشنگ حرفه‌ای تجربه نشده واسه من. نه دیگه متاسفانه تا حالا. امشب چیکار می‌کنی؟ بذار از امشب بذار اول 1-2 تا بچه‌ها رو بفرستم تست کنه. آره ولی کار موزیک هم که هست طبیعتاً. بعد حالا شغل ریل استیت هم دارم که تو زمینم فعالیت میکنم. اون کار ریل استیت واقعا به کجا رسیدن؟ چون من یادم یه مدتی به شدت درگیر اون قضیه بودی. آره هنوزم هستم ولی تو سوشال میدیا زیاد تبلیغ نمیکنم چون خیلی گیج میشدن بچه‌ها طرفدارای ایرانی از تقریبا همه ایرانیان دیگه فالوورای من و از موزیک منو میشناسن. بعد مثلا عکس خونه و اینا میذاشتم یه ذره واسهشون یکی از بچه‌ها رو اره کردن. عاشق طبیعت. ولی آره کار هنوز انجام میدم، فقط پست و اینا انجامش نمیذارم چون مردم گیج میشن که مثلا عرفان اومد موزیک میشستیم رپر خونه چی الان این وسط میدونی. یه ذره دیگه گذاشتم کنار. هنوز فعالیت شده هنوز کامل انجام میدم. بعد یه سری برند لباس داریم اونم خیلی یعنی دیگه هر کاری خب خیلی کم هم نیست. میام وقتشو دیگه دادم وقتشو پیدا میکنه کاری که دوست داری همیشه پیدا میکنه دیگه. خب بذار یه سر بریم اتاق فرمان برمیگردیم میایم راجع به بقیه‌اش صحبت کنیم چون که خیلی بیشتر از این. آره هستی. خب الان این تیشرتی هم که تنته از محصولات خودته؟ آره این برند پایداری فیت. من همیشه خب به فشن و اینم علاقه داشتم. برندی که درست کردیم. بعد کل تیشرت هم همین به پایدار و لوگوی خودت مربوطه یا چیزای دیگه؟ همه چی فقط ایرفون پاید نه. دیزاینای دیگه هم هست خیلی توش. حالا این اتفاقی اینو داشتم امروز تصمیم گرفتم اینو بپوشم ولی دارم دیزاین مختلف هستش که یه سری با آهنگای گذشته ربط داره، یه سری نوشته ممکنه باشه، طرحی هست که با آرتیست‌های مختلف کار می‌کنیم. سبک کارت رو عوض نکردی؟ سبک کارم موزیکو میگی؟ آره چرا خیلی عوض کردی؟ طبیعت گردی رو سبک طبیعت هم عوض شده. پاور نمیرم. چرا اتفاقا موزیکم دیگه خیلی وقتا بچه‌ها میگن که طرفدارا که موزیکایی که میدادی قدیم و فلان اینا شاید عوض میشه. خب من حس می‌کنم هر هنرمندی وقتی خودش رشد میکنه عوض میشه. خب سبک کاریش هم به مرور نگاهش هم عوض میشه دیگه. یعنی رپش المانش بیشتر بود الان کمتر شده یا چی بیشتر شده چی کمتر؟ ببین خودم شاید فکر می‌کنم خیلی بزرگ شدم کلا. خب طبیعتا اگه تو 20 سال رشد نکنه عوض نشه که چه فایده داره؟ درسته قطعا. برای همین سبک موزیک هم خیلی عوض شده. آلبوم جدید با دنی داریم، دنی اسدی که نابغه است. کل آلبوم دنی پرودوس کرده، آهنگسازی کرده و تقریبا کسی دیگه هم مهمان تو آهنگ نیست. فقط توی آهنگ مهمان هست بچه‌ها هستن. فقط خودم و دنی بودیم کلشو. یه آهنگم داشتی از آهنگ اگه یه روز رو با آره دقیقاً. با اینکه آرزو میکنم ایران اجرا الان نمیذارم آخر این انشا الله از آزادی میخونم من امسال هر سال آزاده میمونم تا تش امضا فردا اگه یه روز این نوم تو گوش من صدا کنه دوباره باز غمت بیاد که منو مبتلا کنه به دل میگم کاریش نباشه بذار درد تو دواشه بره توی تموم جونم
که باز برات آواز بخونم. تو همون سبک و سیاق آلبوم ببین یه دونه آهنگ هست اون سبک و سیاق، ولی نه اتفاقا خیلی شعرها ممکنه بیشتر شبیه شعرهای نظم قدیم شده، چون خودم خیلی دوست دارم شاعرای قدیم رو بیشتر دوست داشتم تا شاعرای معاصر رو همیشه تو اون سبکه و میگم با تغییراتی که تو خودم به وجود اومده شعرام به اون سمت رفتن. یا حالت سنتی تلفیق با موزیک مدرن داره که تنها کسی که میتونستم باشه این کار انجام بدم دنیه، چون واقعا هم موزیک مدرن رو خیلی خوب میفهمه، هم خودش تار میزنه، ستار میزنه، دف میزنه، همه سازهای قدیمی ایران خیلی دوست داره و واقعا علاقه داره به موزیک سنتی ایران و خیلی تو اون سبک. خب تو یه بارم آخه خدافظی هم کردی اصلا کلا همون اولین بار که مهمون برنامه بود که یه شهر همونجا درست کرد یه چیزی راجع به شهرام شب‌پره گفت برای مدت‌ها هر دفعه شهرام میومد یه رو به اول برنامه رو به این فوش میداد بعد ما هم گفتیم شهرام جان این اصلا اینجوری نبوده، اصلا عذرخواهی کرده و بعد دوباره میگه خب چرا اینو زودتر به من یه رو بدارم فوش میدم یا اما اولش میگفتیم ما از اول فوش نمیدادیم. البته عذرخواهی نمیدونم ولی حالا باز دوباره دنبال شهر میگردیم. نه ولی خودم دیدم شهرام صحبت کردم آره کلا. خب بعد از اون دیگه مسائل مختلفی پیش اومد، یه خدافظی هم داشت. برای رفت تو طبیعت. آره یه خدافظی کرد که موقعی که خدافظی کرده بود شهرام میگفت دیدیم گفتم این خدافظی میکنه میره. واقعا اجازه نده بود. آره دیگه چون مثلا یه دفعه توی همون مصاحبه اول شهرام میگفتش که این آقا شما نگاه کن اگه چند وقت دیگه اسمی ازش بود یا نه. بعد اومد گفت خدافظی، گفت بیا خدافظی هم کرد دیگه تموم شد رفت گفت بس پرونده رو رفت. داستانه بانمک که حول محورش بود. شهرام جون ما هستیم زنده اینجا. حالا شهرام جان بیا سورپرایز امشب تو رینگ نه بابا که کلا شهرامو که همه ما دوستش داریم به خاطر خاطراتی که باهاش داشتیم و احترام هر هنرمندی واقعا سر جاش هست، به سبک و سیاق و نحوه خوندن و کارهایی که کردن واقعا مربوط نیست. موسیقی سلیقه‌ایه واقعا. درست. یه عده این سبک موسیقی رو دوست دارن، یه عده سبک دیگه رو دوست دارن و باید به همه احترام گذاشت. ولی تو اون برگشت دوباره یعنی خدافظی و سلام دوبارت باعث شد که تغییری در نگاهت به کارت اتفاق بیفته یا آره ببینید تکاملی بود که چند سال شاید طول کشید. اول که برگشتم دلیلش این بود که دیدم من فکر کردم میتونم بذارم موزیکو کنار ولی داستانه داشتم که حالا وارد اونها نمیشیم، صحبت کردم قبلا راجع بهش چندین بار، ولی دیدم که نمیتونم از موزیک دور بمونم و این دلیلش که برگشتم و تصمیم گرفتم چیزایی که واقعا واسم خیلی ارزش داره رو بیشتر راجبش بخونم و فقط مثلا شاید یه سری موزیکا دادم که حالا نمیخوام بگم پشیمونم راجبش که دادم موزیکا رو، ولی یه سری همکاری‌ها می‌کردم، یه سری موزیکا میدادم که خیلی دوست نداشتم، میدونید دلم شاید کامل توش نبود. همه هستم که هستم تو دستم فردای من میخوام دریا بشم، چرا میترسی بیا همراه من بخورم زمین پا میشم یک بار دیگه تاریخ بهم یاد داد همه چی تکرار میشه، دعا کن هی بگو کجایی نیست خداییم وقتی بینمون جدایی نیست، از مرز یاد گرفتم جداییم هستم میریم جنگ واسه یه رهبر رباتی احمق هیتلر بهم گفت که را پروپاگاندا دنیا میره به جنگ پولش تو جیب چارتا تو زندان فهمیدم آزادی چیست، اومدم بیرون اینجام آزادی نیست، چه گوارا باید بمیری صداتو بشنون اینه نمیشنوه دنیا صدای کشورم مصدق تو پشت مردم باشی میاد اکس رو اسمت مثل ملکم با تیر گاندی میگفت یک آرتیست دیگه هست که مشکل داشته باشی یا آرتیست‌های آره زیاد خواستم ببینم این چون به هر حال اون کلکل و چیزی که معمولا این سبک موسیقی به دنبال داره گفتم شاید تو داری گفتی به هر حال بزرگ شدی و مثلا خواستم ببینم اون تغییر کرده. نه تغییر کرده. آره اون آرتیستایی که میگن یه مشکلی هست اینا از طرف اونا بوده، از طرف من نبوده و من اتفاقا یه اتفاقی که افتاده خودمو نه که جدا بگم بهتر میبینم ولی خودم رو جای دیگه میبینم، از رپ فارسی درگیر حواشی رپ فارسی نیستم. خب حس میکنم داری بنزینو میریزی الان. آره درگیر نه اصلا دوام منظورم اون نیستش، ولی حس میکنم خیلی آدم درجا میزنن یا توی یه جا میمونم، من هیچ وقت دوست نداشتم درجا بزنم، داشتم با خودم موزیکم هم تغییر کنه و خودم میگم خیلی عوض شدم، بیشترش هم تو سال گذشته خیلی عوض شدم و حس می‌کنم سال گذشته آره توی سال گذشته آدم جدیدی وارد زندگی شده. نه خودم میگم خیلی چیزا که دنبالش بودم و آلبوم جدید که بیاد بیشتر متوجه بشین. ولی تو آلبوم جدید راجع به این قضیه صحبت کردی؟ آره خیلی میگم
حالت عرفانی تر داره به اصطلاح آهنگا. عرفانی منظورت اون عرفانی یا این عرفانی؟ نه اون عرفانی. این عرفانی شده. عرفانی تر شده. اصلا یعنی معما مطرح کرد. آره. ازدواج چی؟ ازدواجو دوست دارم. اصلا ازدواجو ول کن. اصلا اینکه با کس دیگه‌ای باشی، کس دیگه‌ای تو زندگیت هست، بچه دار شی. ببین خیلی دوست دارم. بچه دار شدن خیلی دوست دارم که تو آهنگی امشب اجرا می‌کنم هم راجبش صحبت می‌کنم این قضیه رو. همیشه دوست داشتم من که خیلی عجیبه، خیلی مثلا سن مثلا کمترم دوست داشتم بچه دار باشم. خیلی پسرا اینجوری نیستن. فکر می‌کنم سن خیلی دنبال روی سیستم فرزندآوری ایران هم هستی. آهنگم سفارش دادن مثلا که تو برنامه بخونی. 4 نفر چند همسری هم میتونم هندل کنم. ولی آره دیگه چیزی که همیشه نمیدونم تو وجودم بوده، دوست داشتم داشته باشم و با آدم درستش سر موقع درستش و حالا خیلی مدت طولانی مجرد موندم، اتفاق نیفتاده. چرا دلت میخواد بچه داشتی؟ نمیدونم، حس میکنم یه مسئولیتی الهیه. نشوخی میکنم. حس میکنم نمیدونم یه چیزی که هر نسلی مثلا نسل بعدی که میاد شاید خیلی نتونن اون چیزای درست منتقل کنن و خیلی کسایی که اینجوری بگم خیلی کسایی هستن که به نظر میتونن خیلی پدر مادر خوبی باشن و اونا از دوری میکنن از این قضیه. درسته، ولی خیلی کسایی که شاید مسئولیتش رو نمیتونن درست قبول کنن، درست نمیتونن بچه تربیت بکنن یا مثلا 7 8 تا بچه دارن اینا. و این صحبتو با خیلی دوستام هم داشتم توی سال گذشته و اینا، اونا رو خیلی متقاعد کردم که اتفاقا شمایی که میفهمید نمیخواست بچه داشته رو به زور یارو رو وادار کردی بچه. این مأمور چیز شده، این مأمور حوزه علمیه شده کنم. گفتم میتونم برگردم ایران قول دادن گفتن اگه بتونی تو آمریکا مثلا انقدر تعداد خواننده رو بچه دار بکنی میتونی برگردی. آره. خب خوبه. پس دمت گرم از اینکه اومدی. کلی حال کردیم. مرسی. آهنگ تو بشنویم ببینیم راجع به بچه دار شدن چیا گفتی که امشب همه بچه دار میشن. امشب دیگه آهنگو بشنویم فکر کنم خیلی بهتر میتونیم بفهمیم که منظورم چیه و چرا دوست دارم بچه دار بشم. از این توضیحی که الان دادم خیلی بهتره. قربونت برم من و ممنون و متشکرم که اومدی. امیدوارم دفعه بعد زودتر بیای و با بچه بتونی. آره با بچه بیای دیگه. بچه پایدار. آره دمت گرم. ببینیم. مرسی. مگه دنیا بهم کم وعده داده؟ پایداره. مگه دنیا بهم کم وعده داده؟ دست حکیو میگیرم از دست بنده. آره همینه که دور از هم از چند وقته داشته فقط موزیک و عشق هر هفته پاشه میگن خدا باباست من و تو فرزنده شوره. پس چرا حکی پیشش پرونده داره؟ مگه دادگاست یا مثل پادکاست بیارت دنیا و بکنه بازخواست؟ آدمی ساد هرچی دیده رو بازخواست. همه مدل خودمون درگیر داستان، یکی پی نمازه، یکی به کارماست، یکی پی سواده، یکی به داگماست. همه چی دینه واسه دینه میگیره دنیا رو زیر آتش. راه رو نمیدونه میره تا تش، بدون فکر یه دونه سکه شیره یا خط. دست بالا پایین تنها خودمه، دست بالا پایین الان 2 نفر. دست بالا پایین، دست بالا پایین، دست بالا پایین همه دورمن. دریغ نکن قلب خودتو از عشقو، دریغ نکن حس خودتو از قلب. نمیشه ببری زمانو عقب، نه نمیشه ببری زمانو عقب. دست بالا پایین همه دورمن، دست بالا پایین همه دورمن. دست بالا پایین، دست بالا پایین، دست بالا پایین همه دورمن. آره همه دورمن، دست بالا پایین همه دورمن. خیلی وقت میخوام بابا بشم، تو بغلم بگیرمش بشه آرامشم، آرامشش باشم وقتی داره خوابای بد، الگوی قدماشم مثل سالای بعد. بگم بابا بده عشقو به همه، حتی اگه دیدی دورت زشته و بده.
نگو تنهایی مثل تو کمه، همون دردا تو دلشونه مثل تو همه، درد هم کم کنیم یک بار همه. شاید تاریخ یه با تکرار نشه، طرز فکر بغلی به تو اجبار نشه، حق اکثریت شما انکار نشه. شاید بتونین و نسل رو عوض کنین، حرفاتون رو بزنین منطقی بس کنین، لجبازی نکنین بحث رو عوض کنین، گفتگو تلاس همه تک تک دست برین. دست بالا پایین تنها 2 نفر، دست بالا پایین، دست بالا پایین، دست بالا پایین، همه دورمه. دریغ نکن قلب خودتو از عشق و دریغ نکن حس خودتو عقب، نمیشه ببری زمانو عقب، نه نمیشه ببری زمانو عقب. دست بالا پایین همه دورمه، دست بالا پایین همه دورمه، دست بالا پایین، دست بالا پایین، دست بالا پایین همه دورمه، آره همه دورمه، همه دورمه. دمشکم مهمون باحال، هنرمند، عالی بود. مرسی. خوشتیپ؟ آره واقعا. نباید این خوشتیپیشو میگفتی. ناراحت شدی؟ دست رو دلم آره دست رو دلم، ببخشید عذرخواهی می‌کنم. بریم سراغ انتهای برنامه رو اگه به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. اینم کانال یوتیوب خود بنده است. پشیمون نمیشین. به خدا اگه سابسکرایب اگر شما پشیمون شدی سری یه هفته بیا پس بده. کانال تلگرام بنده. مسابقه فعلا نداریم، شاید حالا بعد از تعطیلاتی که 2 هفته دیگه میریم و برمیگردیم زود. حالا یه چیزی بگم در مورد مسابقه، چون هفته پیش ما بر حسب اتفاق عکسایی که گذاشته بودیم توی پیجمون همون یکی بود و فکر کردن که مسابقه است، هی داشتن تفاوت‌ها رو میگفتن، هیچ تفاوتی هم وجود نداره. تفاوتایی که میگفتن چی بود؟ خیلی بامزه. زیپ نامیتو میبرن پایین یا بالاست. ای بچه‌ها با یکی دیگه اشتباهی گرفتن. با دستن در کاران مسئولان ما که رفته بودن واسه مذاکرات، اونا با زیپ باز رفته بودن، اون نامیتو نبوده. قربان شما، شب بخیر.